فکر کردید که چرا هابیتا کفش نمیپوشن؟ خوشبختانه تالکین افسانه‌ای به این سوال جواب داده. با سارامون همراه باشید. هابیتا به عنوان یکی از نژادهای ریزجثه و نه چندان قدرتمند دنیای ارباب حلقه ها درست مثل بقیه نژادها لباس میپوشن. اما اگر دقت کرده باشید اونا هیچ وقت کفش پاشون نمیکنن و همیشه با پاهای برهنه راه میرن. ولی چرا؟ دلیل اینکه کفش نمیپوشن چیه؟ تالکین دنیای بزرگ ارباب حلقه ها رو جوری خلق کرده که گوشه گوشه سرزمین میانه پر از جزئیات مختلف هستش. این دنیا از نژادهای مختلف و موجودات متفاوت پر شده که هر کدوم از اونا به لطف ویژگی‌های خاصی که دارن از بقیه متفاوت هستن. در حالی که تالکین در مورد بعضی از این نژادها حسابی صحبت میکنه و ریز به ریز سرنوشت و زندگی اونا رو تعریف کرده، به یه سری نژاد دیگه و زندگی اونا زیاد نمیپردازه. هابیتا از جمله این نژادها هستن که در کتاب‌های اصلی اطلاعات کاملی از پیچیدگی‌های زندگی اونا موجود نیست. بیلبو و فرودو بگیز جزو شخصیت‌های اصلی داستان که تو فیلم‌های پیتر جکسون به زندگی هابیتا و سرزمین شایر زمان بیشتری اختصاص داده، ولی خود تالکین مثل بقیه نژادها به توضیح جزئیات زندگی اونا زیاد نپرداخته. با این حال تالکین در مورد یه سری از مسائل مهم این مردم ریزجثه صحبت کرده که از جمله اونا میتونیم به نپوشیدن کفش، پوتین، پاپوش یا هر چیز مشابهی اشاره کنیم. شاید عجیب به نظر برسه، اما کفش نپوشیدن هابیتا یکی از عواملیه که تالکین از اونا به عنوان دلایل اصلی داستان استفاده میکنه. همونطور که گفتیم در کتاب‌های ارباب حلقه ها و سیلماریلیون زیاد در مورد زندگی هابیتا گفته نمیشه، اما به طور مخصوص اطلاعاتی در مورد دلیل کفش نپوشیدن اونا وجود داره. به گفته تالکین هابیتا یه لایه چرمی طبیعی محکم و موهای قهوه‌ای ضخیم روی پاهای خودشون دارن که باعث میشه دیگه نیازی به کفش پوشیدن وجود نداشته باشه. همین لایه‌های ضخیم و طبیعی باعث شده که موجودات مورد بحث نسبت به قد و قامتشون پاهای بزرگتری داشته باشن، موضوعی که در ذهن طرفداران به یکی از ویژگی ثابت و معروف تبدیل شده. البته برخی از نژادهای هابیتا مثل استورها که در مناطق گلی زندگی میکنن ناچار به پوشیدن کفش و پوتین هستند. با این حال تالکین از استورها با عنوان استثنا یاد کرده و گفته که اونا به خاطر شرایط سخت و خاص ناچار به این کار هستن. علاوه بر این و طبق گفته های تالکین، هابیتا به لطف پاهای بزرگ و چرمی خود توانایی بالایی در مخفی کاری و بی صدا حرکت کردن دارند. یکی از دلایلی که باعث شد گاندالف اونا را برای همراهی حلقه یگانه انتخاب کنه همین ویژگی بود، چون که اونا میتونن بدون جلب کردن توجه از مسیرهای خیلی سخت رد بشن. البته این لایه چرمی فقط به پاهای اونا مربوط میشه و تو بقیه بدنشون خبری از اون نیست.
به همین دلیل هم هابیتا درست مثل همه نژادها لباس بپوشن و نمیتونن بدون اونا سفر کنن. نظر شما چیه؟ به نظر من که تالکی این نویسنده بزرگ حواسش به همه چی بوده و دنیای خودشو خیلی قشنگ و بی‌نقص خلق کرده که با خوندنش آدم یه جورایی دنیای خودشو فراموش میکنه و غرق در زیبایی دنیای سرزمین میانه میشه. اینم از ویدیوی امروز. دوستتون دارم. خدافظ.